اگه تهمت بزنی عاقبتت اینطوری میشه. ببین الان همه زندگیت دست منه. پرنده شدی متی. بگو ببینم چی میخوای. با هم یه توافقی بکنیم. البته اگه میخوای آزاد بشی. اگه میگی اینجا جام راحته، بگو چی میخوای. اون بچه رو سخت میکنی. متی اینو ازم نخوا. از این در میرم بیرون و دیگه هم رنگمو نمیبینی. فهمیدی چی میگم یا نه؟ پولای پشت سرمو خراب کردم. هم پول دارم هم امکانات. میذارم میرم خارج از کشور. فکر میکنم من مردم و قاتلم هم تویی. فهمیدی یا نه؟ خوب فکر کن. من اون بچه رو نمیخوام. باشه.